خب به دومین قسمت از مجموعه آموزش‌های آنلاین ویفاکس کالج خوش اومدین. تو قسمت دوم آموزش بازارهای مالی یک کوچولو می‌خوایم بیشتر در مورد فارکس با هم صحبت کنیم. خب این یکی از بزرگترین بازارهای مالی دنیا هستش که خب مورد توجه خیلی از تحلیلگران و معامله‌گران قرار میگیره. اگه یه تشبیه و یه توصیفی کلی از بازارهای مالی بخوام داشته باشم، خب بازارهای مالی مثل یک اقیانوسی هستن که ما با یک قایق شکسته و یا به عبارتی بهتر آسیب پذیر میخوایم ازش کسب سود بکنیم. این آسیب پذیری از ریسک های بزرگ و خطرات بزرگی که تو بازارهای مالی میتونه برای سرمایه ما به وجود بیاد نشأت میگیره و این تشبیه باعث میشه که ما مجبور بشیم که مدیریت سرمایه‌مون رو به ماکسیموم حالت برسونیم و در واقع تحلیل هامون رو به حرفه‌ای ترین شکل باید انجام بدیم. خب توضیحاتی که میخوایم بدیم سعی داریم که توضیحات کاربردی باشه و در واقع بتونید با این ویدیوهای کوتاه تمرین هایی رو انجام بدین که در لایو مارکت که خب توی یوتیوب ما لایو های آموزشی رو هم داریم، در واقع لایو ترید انجام میدیم با این استراتژی که هستش، بتونید به تمرین ادامه بدید تا بتونید تو لایو مارکت در حساب ریل و یا حالا حساب های چالش پراپ که پاس کردید حالا آینده بتونید کسب سود بکنید. خب ما دو وجه داریم تو بازار که میخوایم روی اسکرین بیشتر صحبت کنیم، پس همراه ما باشید. خب توی بخش تحلیل یک مارکتی که خب مد نظرتون هستش ما دو بخش داریم که خب یکیش بخش اخبار و داده های اقتصادی یا به عبارت دیگه بخش فاندامنتال قضیه هستش که به صورت محرک های عمل میکنن که جهت بازار رو خیلی وقتا عوض میکنن یا در واقع به سرعت اون جهتی که بازار داره حرکت میکنه در واقع اضافه میکنن این سرعتش رو و تسریعش میبخشن. بیشتر امروز میخوایم در مورد تحلیل تکنیکال با هم صحبت بکنیم که توی یه ویدیو جداگونه در مورد بخش فاندامنتال و خبرهایی که میتونه بازارهای مالی رو تحت تاثیر قرار بده صحبت کردیم. برای تکنیکال خب ما یه سری اصولی رو باید واسه خودمون در نظر بگیریم و این استراتژی ها رو شخصی سازی بکنیم. خب استراتژی های بسیار متفاوتی تو بازار هستش که شما باید در واقع یک روش و یا استراتژی رو برای خودتون تعیین بکنید و اون رو شخصی سازیش بکنید و با توجه به مارکتی که توش دارین کار میکنید استفاده بکنید ازش و میتونه استراتژی مثلا توی بازار فارکس عمل بکنه ولی خب تو بازار کریپتو قطعا استراتژی ها فرق میکنه چون ساختار مارکت ها با هم متفاوت هستش. امروز میخوایم بیشتر در مورد یک ساختاری صحبت بکنیم که توی بخش بازار فارکس استفاده میکنیم و خب یه نوعی میشه گفت استراتژی شخصی حساب میشه و شما هم حتی میتونید از این استراتژی استفاده بکنید. یه استراتژی که در واقع درصد سوددهیش و میزان امن بودن معاملاتش خب نسبتاً بالا هستش. خب اگه بخوایم روی چارت نشون بدیم خب ما حرکت ها رو در واقع به سه دسته تقسیم میکنیم. حرکت های ما یا نزولی هستن یا ترند های نزولی هستن. این یعنی که وقتی ما در واقع یک کانالی رو برای حرکت قیمتی رسم میکنیم در واقع قیمت داره ریزش میکنه به عبارت ساده تر، یا این که کف هایی که داره تشکیل میده از کف های قبلی تر پایین تر هستش و این باعث میشه که قیمت در واقع پایین بیاد یا ریزش انجام بشه. خب یه کانالی هم داریم به اسم خب روند صعودی که سقف هایی که داره تشکیل میشه سقف های بالاتری هستش و سقف قبلی پایین تر از سقف بالاتر هستش و خب به طب کف های بالاتر هم داره تشکیل میده. خب اینجا ما زیاد تو این استراتژی کاری نداریم و در واقع بخش اصلی تحلیل های ما مربوط میشه به زمانی که بازار توی حالت رنج قرار داره، نه حرکت صعودی داره نه حرکت ریزشی داره. خب زمانی که قیمت در واقع به اصطلاح باکس میشه توی یک ناحیه‌ای که خب یک از بالا میشه ناحیه
مقاومتی ما و از پایین میشه ناحیه حمایتی ما و یک ناحیه مستطیل شکل رو تشکیل میده. ما رفتارهای قیمتی رو میتونیم از بازار ببینیم، خب مخصوصا تو مواقعی که خبری منتشر میشه و میتونیم در واقع از این رفتارها استفاده بکنیم تا معامله هایی رو توی بازار داشته باشیم. اگه بخوایم جزئی تر به این استراتژی نگاه بکنیم، خب من اینجا 2 حالت ناحیه رو برای شما رسم کردم. یه نکته خیلی مهمی که تو بازار وجود داره اینه که حرکت قیمت ها و حرکت یک چارتی از یک ناحیه به ناحیه دیگه هستش. یعنی سعی بکنید همیشه معاملاتتون در جهتی باشه که از یک ناحیه به سمت ناحیه بعدی باشه. میتونه خب تو حرکت‌های صعودی به ناحیه بالاتر باشه، توی حرکت‌های نزولی میتونه از ناحیه بالاتر به ناحیه پایین‌تر باشه و این نکته خیلی مهمه. حالا رفتارهایی که یک چارت، یک نمودار، یک قیمت میتونه انجام بده تا ما بتونیم تشخیص بدیم که این در واقع قیمت میخواد از این باکس حرکت بکنه به سمت بالا یا پایین فرقی نمیکنه، به چه صورت هستش. اگه ما یه همچین باکسی رو تو بازار دیدیم که خب یه سری شرایط هم وجود داره. خب اگر مثلا در واقع ناحیه‌ای که کشیدیم به این صورت بشه، ما خب در واقع ویک های زیادی از این بازار ببینیم، خب این ناحیه در واقع اعتبار خودش از دست میده. اما زمانی که به صورت یک ضخامت، حالا من بیشتر توی چارت ها اینو نشون میدم، اگه به صورت یک ضخامتی ما این ناحیه رو رسم کرده باشیم و این شکل باشه برای ما، خب این یک ناحیه معتبری حساب میشه. حالا این قسمتش میشه ناحیه مقاومتی و پایینش میشه ناحیه حمایتی و ما میتونیم در واقع این یک ناحیه معتبر رو در نظر بگیریم. پس یه نکته خیلی مهمی که وجود داره، این خطهایی که ما رسم میکنیم برای اینکه یک ناحیه رو تشکیل بدیم یک ضخامت حساب میشن، یک خط نیستش، چون قیمت ها رو ما دقیق نمیتونیم بگیم خب از این قیمت تا این قیمت یه ناحیه هستش، پس این ضخامت هستش. اولین نکته همینه. و زمانی که در واقع رفتارش رو داریم بررسی میکنیم، من از بالا مثال میزنم، قیمت حرکت میکنه و به اینجاها رسیده و یک خبری منتشر میشه از بازار. مثلا خب یه خبر بسیار مهمی مثل unemployment claim در بازار آمریکا منتشر میشه و یک هیجان خاصی تو بازار اتفاق میفته که این ناحیه شکسته میشه. خب زمانی که یه خبری منتشر میشه، ما عموماً وارد معامله نمیشیم و سعی میکنیم که قبل خبر معامله ای نداشته باشیم، چرا که این خبرها هیجان بیش از حدی رو به بازار وارد میکنن که میتونه معامله های ما رو به ضرر منتهی کنه. خب خبر منتشر میشه و یک اسپایک قیمتی، در واقع اسپایک حرکتی اتفاق میفته و این ناحیه پشت سر گذاشته میشه. هدف ما ناحیه بعدی هستش. خب اتفاقات خاصی میتونه بیفته که ما اینا رو سناریوهاشو بررسی میکنیم. یکی از احتمالات این هستش که قیمت در واقع حرکت بکنه به ناحیه بالا، یعنی هیجان انقدی بالا باشه که شما در واقع نتونید این رو کنترل بکنید و قیمت بره به ناحیه بعدی برسه. ما کاری نداریم تا زمانی که یک ساختار برگشتی و یا ساختار ادامه دهنده تو بازار نبینیم، ما وارد معامله نمیشیم. در واقع سناریوی یک یا حالت اول به این صورت میشه که قیمت به سرعت حرکت میکنه و خودشو به ناحیه بالاتر میرسه. ساختار دوم به این صورت میتونه شکل بگیره که قیمت حرکت میکنه و ما میاد یه پولبکی رو در واقع به ناحیه، حالا که اینجا تبدیل شده به ناحیه حمایتی، میاد به ناحیه حمایتی ما یک پولبکی رو میزنه. حالا پولبک ها دو نوعن، پولبک ناقص، پولبک کامل، که حالا بیشتر توی لایو مارکت بیشتر در موردش صحبت میکنیم. اگر ما در واقع ضعفی از سلرهای این ناحیه ببینیم، مخصوصا تو تایم فریم های مثلا 5 دقیقه، بیایم یک ضعفی رو از لحاظ کندل استیک و یا ساختار و فشار مارکت ببینیم، میتونیم در واقع وارد معامله بای بشیم. هر چقدر این ناحیه، این حرکت سلرها
بیشتر باشه، ما از مارکت در واقع داریم تخفیف بیشتری رو میگیریم و ما اینجا وارد مارکت میشیم. هدف اول ما همین ناحیه هستش. هدف بعدی خب هدفهای بلندتر میتونه داشته باشه، ناحیه های بعد هستش. خب این یک ساختار در واقع ادامه دهنده بود. خیلی وقتا میتونه این قیمت، این حرکت فیل بشه و بیاد به ناحیه، یعنی وارد ناحیه بشه. خب اینجا دو حالت پیش میاد، یا به سرعت حرکت میکنه میره پایین، تو خبرهای در واقع خبرهایی که منتشر میشه خیلی دیدید، مثلا تو تایم فریم مثلا 15 دقیقه یک شادوی بزرگی تشکیل میشه، حرکت میکنه به سمت پایین و کلا اصلا جهت مارکت عوض میشه، که اینم یه حالت هستش. یه حالتی هم هستش که در واقع میاد به ناحیه، به ما میاد پول بک میزنه به ناحیه‌ای که حالا الان ناحیه مقاومتی حساب میشه. حالا یا ناحیه مقاومتی ما رو میشکنه دوباره ادامه میده، که اینجام در واقع بستگی به رفتار معامله‌گران تو این ناحیه هستش که ما چه تصمیمی بگیریم. بهترین تصمیمی که در واقع این ناحیه میشه گرفت اینه که منتظر قیمت تو این ناحیه باشیم. اگر بایرها قوی تر بودن تو این ناحیه، تقریبا تو ناحیه هایی که اینجاها میشه در واقع با دیدن کندل های معتبر از بایرها میتونیم دوباره مجددا وارد معامله بای بشیم. در غیر این صورت و ضعف بایرها میتونیم در واقع معامله سل رو تا کف ناحیه داشته باشیم. خیلی وقتا ما در واقع هدف اصلیمون مثلا از سقف که وقتی میایم سل میگیریم، هدف ما در واقع کف ناحیه هستش، چون تو کف ناحیه های ما اوردرهایی وجود داره که خب مثلا خیلی از معامله‌گران معاملاتشون رو اونجا سیو سود میکنن یا حجم اصلی تو اون ناحیه از بازار خارج میشه و این ممکنه معامله ما رو در واقع به سودش رسیدیم. شما فرض کنید از اینجا تا اینجا به سود، توی سود هستین شما و این سود شما از بین میره و قیمت دوباره برمیگرده به بالا و ضعف بایرها رو ما ضعف سلرها رو ما اینجا میبینیم و یه گروهی از بایرها وارد میشن. به این نکته خیلی باید توجه بکنیم. این یک در واقع توضیح کلی بود از تحلیل تکنیکال و استراتژی که داریم. خب توی ناحیه‌های رنجی میایم در واقع در مورد تصمیم حرکت به ناحیه‌های بعدی تصمیم میگیریم و پیش بینیش میکنیم و با رعایت قوانینی که حالا اصولی که توی کندل استیک هستش، فشاری که در واقع بایرها دارن و سلرها دارن، وقتی اونا رو بررسی میکنیم میتونیم یه جهتی رو در واقع تشکیل بدیم. خب حالا این یک توضیح کلی بود. تو جلسات بعدی سعی میکنیم بیشتر توی مارکت و چارت این نمونه ها رو با هم بررسی بکنیم و در واقع نمونه در واقع معاملاتی که ما در واقع توی ویفاکس کالج انجام دادیم با همین استراتژی که در نهایت منتهی میشه به مسئله فاندامنتال و اخباری که هستش و اینکه ما باید اخبار رو بشناسیم. مثلا آن امپلویمنت کلیم چه تأثیری روی شاخص دلار آمریکا داره و شاخص دلار آمریکا وقتی صعودی میشه یا نزولی میشه چه تأثیرهایی میتونه توی در واقع نمودارهای مختلف، چارت‌های مختلف بذاره. اینا رو بررسی میکنیم. پس با ما همراه باشین. تو قسمت بعدی میخوایم بیشتر در مورد استراتژی که امروز صحبت کردیم به بررسی بیشتری بپردازیم. امیدوارم که این قسمت برای شما خیلی مفید باشه و توصیه که دارم براتون این استراتژی رو تمرین بکنید و تا ویدیو بعدی سعی بکنید روی چارت، روی لایو مارکت این ناحیه ها رو رسم بکنید، حتی کانال های نزولی و صعودی و ناحیه های رنجی رو رسم بکنید تا جلسه بعدی بیشتر در موردش صحبت کنیم. پرسود باشید.